ببین کجا کار خوب کردی که این ویدیو اومد تو اکسپلورت. این پیام خداوند برای تو. فرزندم، ای عزیزترینم، در گذشته خیلی دعا کردی و گاهی هم اشک از چشمت جاری شد. نگران نباش، من صداتو شنیدم و اشکاتو دیدم. معجزه‌ای در حال نزدیک شدنه. قوی بمون و با شکوه ادامه بده. من همیشه با تو هستم. یک نفس عمیق بکش و به این فکر کن: اگه همه چیز درست بشه، زندگیت و خودت چطور به نظر میرسید؟ حالا لبخند بزن، چون واقعاً همینطور خواهد شد. اگه الان توی مکان یا زمان درستی نیستی، اگه ناراحتی، مضطربی یا ترسیدی، چشماتو ببند و به صدای من گوش بده. برای تو راه تازه‌ای میسازم. آرام باش و بدون من خدا هستم. یه ناز معشوق گران است، خریدن بلدی. غزل از غم بنویسم، شنیدن بلدی. در میان همه خوبان جهان باشی اگر، تو بگو جز رخ دلدار ندیدن بلدی. ما زمین گیر فلک بوده و هستیم هنوز، راه افلاکی افسانه ما را بلدی.